السلام علیکم دوستان عزیز، من صادق ننه امروز میخوام با شما یک نواری رو آماده سازه پیشکش شما نمایم که این نوار تواند برای پیشرفت جمهوری تاجیکستان عزیز ما یک سهم بهت بزرگ بگذارد. ما امروز در باغ پرچم جمهوری تاجیکستان قرار داریم. این زیبایی و پیشروی و گلکاری که در جمهوری تاجیکستان ما شده است، از اینا ما فخر میکنیم و سپاسگزاریم از تنجی و امانی و دستاوردهایی که امروز خلق تاجیک صاحب گردند. راستی چندین سالها من یک چیز بسیار هوس و آرزو میکردم و میخواستم به جامعه عمومی تاجیکستان این چیز را پیشنهاد نمایم. یعنی برای رشد جمهوری تاجیکستان ما میتوانیم به دو چیز دقت مخصوص دهیم. شخصا خودی من که وقتی که جمهوری تاجیکستان رو قریب همه شهر نوهاش رو سیر کردیم، تماشا کردیم، موضوعات تاریخی آن رو دیدیم و بعداً به سفرهای خارجی برآمده و چندین دولت‌های خارجی که سفر کردیم و به خلاصه آمدم که شخصا برای معنویات مردم را، برای حس ملی مردم را بلند برداشتن، یعنی یک مخصوص گروه های سیاحی تشکیل شوند که مردم ما رو به ممانعت به دولت‌های خارجی برای سیر سیاحت برند و اون خاطره که به خارجی رفته سیر سیاحت کنند و به قدری تمام نعمت‌هایی که در تاجیکستان ما هست، این از آب سر کرده، از خاک سر کرده، از باد و هوایش، از گل و گلگشت، از طبیعت زیبای بیش آسایش، کوهسارهای به حد معجزه آفرش، یعنی از آن یادگاری های تاریخی که هزار ساله ها این جانب گواهی تاریخ هستند، شهادت از خلق ما میدین به قدر این نعمت ها برسند و شکر خداوند میکنیم که امروز با دستگیری جناب عالی محترم امام علی رحمان و با جهد و کوشش های او تاجیکستان ما در عرصه بین المللی راه خود را یافته ایستاده است. و یک چیز را برای تماشابینان گفتنی هستم که برای وطن را دوست داشتن، برای پیشرفت ملت، فرهنگ و مدنیت ما مهم نیست که پرزیدنت باشه، مهم آن است که مثل پرزیدنت باشه. یعنی امروز وقتی رسیده است که هر یک فرد تاجیکستان برای شهرت جهانی پیدا کردن تاجیکستان عزیز ما کمر ببنده. شخصا من یک چی دیگر رو نیز میخواهم که امید دارم که این چی علاقه در عین کمالات است و این حاصل خود را نیز میدهد. تمامی آن ساحه، تمام آن مقامات ها، تمام آن وزارت هایی که در جمهوری تاجیکستان کار و فعالیت میکنند، یعنی که هر یک این ساحه و هر یک فرد جمهوری تاجیکستان باید کوشش به خرج دهد که چه عمل و چه کاری را در کسب خود، در ساحه خود نشان دهد که باعث فخر ملت تاجیک در عرصه بین المللی باشد. دولت چین وقتی که ما سیر و گشت میکردیم، از گل و گلگشت اونجا نظر میکردیم، راه بلد یعنی گید به ما گفتن که سال 2008 وقتی که بازی المپیک در اینجا برگزار گردید، اعلان شده بود که شهر پکین را به شهر سبز مبدل دهند و در حقیقت مردم به این چی نویل گشتند و باعث خرسندی هم هست که علاقه در جمهوری تاجیکستان برای جشن استقلالیت 30 سالگی جمهوری تاجیکستان، یعنی دوشنبه رو شهر سبز میگردانیم، از طرف میری شهر محترم رستم امالی اعلان گردید. این یک خود به حد فعال و باعث دستگیری هم هست. به کدام خاطر اگر ما در آنجا دیدیم که چقدر با مهنت زیاد مردم برای آبادکاری وقت و هنر و دانش خود صرف کردن، لیکن طبیعت معجزه آفر ما این چی را خودش طبیعت برای ما داده است، فقط کمک که مهنت کردن در کار است و خلاص. یک لحظه بود که مهمونای از دولت روسیه قزاقستان و جمهوری تاجیکستان آمده بودند و ما خواستیم که برای آنها مخصوص یعنی که تحفه های آماده سازیم که باعث تاریخ و مدنیت و فرهنگ ما را نشان دهد. راستی همین نقطه ها، همین خیلی چیو برای
ما اندک مشکلتر به دسترس کردن، چون که با دیگر دولت‌های خارجی وقتی که می‌رفتیم هر یک جای تماشاگاهی که می‌رفتی در آنجا از با آنهای ملی خود بسیار چیزهای تاریخی خود را آنها همچون یک برای تحفه بردن آماده کردن که هوس سیاحان را به خود جلب می‌کرد و باعث خرسندی هم هست که من طی 3 سال است که رشد دهات و هنرهای انانهای ملی جمهوری تاجیکستان که اعلان گردیده است، ما دیده ایستادیم که جمهوری تاجیکستان نیز هنرهای مردمی تاجیکستان نیز خیلی و خیلی رشد کرده و امروز دقت سیاحان خارجی را به خود بسیارتر جلب کردند. یعنی این است مهر، این است صمیمیت و کسب و به هنر خود. و یک چیز را باید درک نماییم که امروز وقتی رسیده است که در برابری با مثال گپ متخصص یا که دانشجو یا که کسی که نباشد در برابری آن که ما برای وی هنر می آموزیم، نیکی مهر هنر رو نیز به او آموزاندن در کار است، تا اینکه در دل هر یک شخص هنرمند مهری هنرش در دل علنگه نزند، اون نمیتواند با این هنر خود جهانگیر و عالمگیر گردد. برای همین به همه اون متخصصان، به همه رسامان، هیکل‌تراشان، معماران، به همه اون شاعر و نویسندگان، عالمان، و تمامی آن نفرهایی که یک هنر و استعداد خود دارند، میخوام که مهر هنر رو در دل خود زیادتر بپرورند و با این هنر خود مشهور عالم گردند و تاجیکستان عزیز را با هنری والای خود معرفی نمایند. بیاید هر یک نفر ما برای رشد سیاحی جمهوری تاجیکستان، برای پیشرفت علم و تکنیک، برای پیشرفت ساحه صنعت، برای فرهنگ، مدنیت، هر یک کدام ما سهمگذار باشیم و هر یک کدام ما از این سرزمین فخر و افتخار نماییم و چنان این چیز را به رشد و انکشاف دهیم که هر یک نفری که از دولت‌های خارجی به سرزمین ما نظر میکنند و دیدن میکنند و با اونها خواهش پیدا شود که گشته برگشته از سرزمین ما دیدن نمایند. رشد سیاحی که طول 3 سال است در جمهوری تاجیکستان عمل کرده شده است، این خود یک موفقیت و پیشروی بزرگی برای خلق ملت ما میباشد، چون که شخصا وقتی که ما با سفر خارجی می رفتیم می دیدیم که چقدر عنعنهای ملی اون خلق‌ها در نمایش‌ها گذاشته می‌شدن، سیاحان با یک توجه زیاد داشتن و همین چیز برای مردم ما کمی دست‌نورس و نامکمل بودند. خوشبختانه در طی این 2-3 سالی که سال رشد دهات و عنعنهای ملی اعلام کرده شد، چنان جمهوری تاجیکستان با یک طور خیلی گویم که فعال، با یک طور نمونوی دست به این چیز دادن که امروز توجه تمام جهانیان را این عنعنه‌های ملی ما جلب کرده شدند و این است حس ملی و حس فرهنگ دوستی خلق ما. رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان یکی از بویگری اساسی برای مردم ما به حساب رود، چون که آن معجزه ها، آن سرزمین بیشت آسا، آن کل و دریا، آن طبیعتی که در 4 طرف جمهوری تاجیکستان هست، این خود شهادت از این است. یعنی من نصیحت می‌کنم که سراول خودت که به قدر و خاک و سرزمین این وطن برسید، اول سیر و سیاحت را از جمهوری تاجیکستان عزیز خودمان آغاز نمایید. بعداً وقتی که شما به خارجه میبرید، انا بعد درک میکنید که ما چقدر خلق و ملت خوشحالیم که خداوند برای ما چنین سرزمین، چنین معجزه ها را داده است. راستی امروز که در فضای صلح و آسایشتگی، تنجی امانی و گلشکوفی جمهوری تاجیکستان قرار داریم، محض در همین لحظه ها، محض در همین دوره‌ای که ما زندگی میکنیم، اینه که می‌ارزد که هر یک نفر ما شکل این استقلالیت و شکل این تنجی را کرده برای باز هم از این هم رشد و نمو یافتن در عرصه بین المللی، شهرت پیدا کردن جمهوری تاجیکستانی عزیزمان هر یک کدام ما نقش بگذاریم. خواه ورزشگر، خواه باغدار، خواه عالم، خواه شاعر، خواه رسام، خواه هیکل‌تراش، خواه کینو آفرنده فیلم ها، آفرنده
نقش های در تئاتر، سراینده ها مهم نیست. در کدام کسب و کاری که باشید حرکت کنید که کسب شما، هنر شما همچون یک فرد تاجیک عالمگیر و جهانگیر گردد. انا برای این چی موفق شدن، به این چی میسر شدن، امروز جامعه ما رو لازم است که در برابری با مردم آموزاندن کسب و هنر مهر و محبت آن را نیز به مردم جو کردن کن. ملت رشد میکند که خلقش رو به فرهنگ، رو به علم و رو به کتاب بیارند. باعث خوشنودی است که مردم جمهوری تاجیکستان نیز با شرافت اعلان گردیدن فروغ صوفی دانای کتاب است، یعنی که از خرد تا کلان رو به آموزش علم و فرهنگ و کتاب‌های بدیعی دست دادند. تا یک 5-10 ساله اخیر انشالله امیدواریم که در سرزمین تاجیکستان عزیز ما، یعنی که نابغه های نو و مثل سعدی شیرازی و مثل رودکی و مثل فردوسی و مثل بیرونی و دیگر ابوعلی ابن سینا، برای اینکه ما از آنها فخر میکردیم، امروز فرصت رسیده است که چنین نابغه ها باز در جمهوری تاجیکستان رشد و نمو کنند، یعنی که فرهنگ و مدنیت و ملت تاجیک را در عرصه بین المللی باز هم بلند بردارند. تمنای آن میکنم که هر یک کدام ما در ساحه خود، در کسب خود پرچم برداری جمهوری تاجیکستان باشیم و جمهوری تاجیکستان را در عرصه بین المللی معرفی نماییم. و همه تان موفقیت و کامیابی تمنا میکنم. این نوا را همچون حس ملی پهن نمایید و به دوستان نزدیکان توصیه دهید.